الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. با سلام و درود خدمت شما بینندگان عزیز. همچنان در جستجوی گنج‌های جدیدی هستیم، گنج‌هایی که میزان و اندازی ثروت‌های ما رو بیشتر و بیشتر خواهد کرد. ثروت‌های حقیقی که با مرگ ما از بین نخواهد رفت، با مرگ ما اون رو از دست نخواهیم داد، بلکه این رو اندوخته میکنیم برای روزی که در این روز محتاجش هستیم و بهترین کاربرد رو اون گنجینه ها دارند. گنجینه ای که اصلا از بین نخواهد رفت، نه بلاهای طبیعی اون رو از بین خواهد برد، نه دزد میتونه اون رو بدزده، نه کسی میتونه اون رو از ما به زور بگیره، بلکه اون کلیدش دست خود ما هست و خداوند اون رو برای ما حفظ و نگهداری میکند. ببینیم این گنج هایی که در اون روز مردم محتاج یک مثقال ذره هستند که ترازوی قیامتشون رو سنگین کنند چه هستند. امروز در مورد یکی دیگه از گنج های بسیار مهم برای شما صحبت خواهم کرد. اونم گنج نماز ضحی هست. نماز ضحی یکی از گنجینه های بسیار پرارزشی است که باید به اون توجه ویژه داشت. نمازی که سنت هست، پیامبر اکرم علیه السلام به اون توصیه کرده است و بسیار درباره فضائل و اهمیت اون برای ما صحبت کرده است و در وصف اون احادیث متعددی آمده است و اما فواید این گنج عظیم چقدر برای ما با ارزشه که این رو داشته باشیم. یکی این که یکی از گنجینه های نماز ضحی این هست که شکر تمام عبادت ها یا شکر سلامتی و اینکه خداوند در مقابل این نعمت سلامتی که به تو داده شکر اون رو به جا میاری. و یکی از چیزهایی که خیلی جالب این رو بدونید اینه که میفرماید که بر هر مفصلی از مفاصل بدن شما صدقه‌ای واجب است. شکر اون مفصل، ما 360 مفصل در بدن ما هست، 360 مفصل هست. میفرماید اگه 2 رکعت نماز ضحی را بخونی شکر این 360 مفصل رو به جا آوردی. با خوندن 2 رکعت نماز هر روز 2 رکعت نماز رو بخونی در وقت نماز ضحی به نیت نماز ضحی بخونی، یا همون نماز چاشتگاه. نماز چاشتگاه نمازی است که بعد از طلوع آفتاب تا وقت ظهر خونده میشه، در این وسط خونده میشه. بعد از اینکه آفتاب طلوع کرد به اندازه 20 دقیقه از طلوع آفتاب بگذره نماز ضحی وقتش شروع میشه، میتونی نماز بخونی و تا وقتی که اذان ظهر گفته میشه یا تا نیم ساعت قبل از اذان ظهر که وقت زوال نامیده میشه در این وقت خونده میشه. و اجر اون اولین چیزی که باید دربارش بگیم اینه که اگه شما 2 رکعت نماز بخونید، هر روز 2 رکعت نماز ضحی را بخونید، شکر 360 مفصلی که در بدن شما هست رو به جا آوردید. ببینید اینا مفاصلن. این مفصل هایی که در بدن ما وجود داره هر کدومشون یک مفصلن که مجموعش میشه 360 مفصل. به اندازه عدد روزهای 1 سال شما با خوندن 2 رکعت نماز ضحی شکر این 360 مفصل رو به جا آوردید و صدقه است در قبال این مفاصل. ببینیم احادیثی که در این باب هست چه توصیه هایی به ما کردند. اولین حدیثی که از ابو هریره روایت شده که میگه اوصانی خلیلی بثلاث، میفرماید که خلیلم، دوستم، حبیب من رسول الله علیه السلام به من 3 چیز رو توصیه کرد. میفرماید اولینشون که به من گفت که حتی پای مرگ اینا رو ترک نکن، تا زمانی که زنده ای این رو بخون. لا ادعهن حتی اموت. گفت که من به هیچ وجه اینها رو ترک نمی کنم تا وقتی که از این دنیا برم، یعنی تا آخر عمرم به این توصیه‌ای که حبیب و عزیز و دوست من گفته از رسول الله علیه السلام به اون پایبند خواهم بود. فرمود صوم 3 ایام من کل شهر. گفت که یکیشون اینه که 3 روز رو در هر ماه روزه بگیرم، در هر ماه 3 روز رو فقط روزه بگیرم. و صلات الضحى و نوم علی وتر. گفت که یکیشون 3 روز روزه در هر ماه
12 ماه شما اگه هر ماه 3 روز روزه بگیری تا آخر سالتون حساب بکنید 33 روز روزه گرفتید. و وقتی هم تسبیحات میکنی 33 تا تسبیحات میکنی در بعد نمازات، 33 تا سبحان الله، 33 تا الحمدلله، 33 تا الله اکبر میگید و 33 بار هم 33 روز هم اگه هر ماه 3 روز رو فقط روزه بگیری شده 33 روز و البته 36 روز و به اندازه 360 روز، چون الحسنة بعشر امثالها. اسلام قاعده ای داره، خداوند اجری رو به عبادت های ما داده که هر حسنه ای انجام میدی 10 برابر رو بهت میده. ما اگر در سال 36 روز روزه بگیریم اجر ما اجر 360 روز هست، یعنی طول یک سال، یعنی اجر یک سال روزه رو برات می نویسه. چقدر این زیبا هست. بعد فرمود و نماز ضحی، که نماز ضحی رو بخونم، اونم 2 رکعت نماز ضحی هست در اون تایمی که عرض کردم. و فرمود که بخوابم بر وتر، یعنی وتر هر شب بخونم بعد بخوابم. این 3 تا توصیه بود که به ابو هریره شده بود. اما زید بن ارقم میگه انه رأى قوما يصلون من الضحى، یه عده‌ای رو دید که وقت ضحی دارن نماز میخونن. فقال اما لقد علموا ان الصلاة في غير هذه الساعة افضل، میگه آیا نمیدونن که نماز در غیر این وقت بهتره؟ ان رسول الله صلی الله علیه وسلم قال صلاة الاوابین حین ترمض الفصال. گفت اما نماز اوابین نمازی است که وقتی که هوا داغ میشه مقداری، یعنی از ساعتهای 8 و 9 در جایی که در سرزمین عربستان ساعت 8 و 9 و 10 دیگه اوج گرمیه. میفرماید که بهترین وقت صلات اوابینه. ببینید نام دیگر نماز ضحی یا چاشتگاه نماز اوابینه. اوابین یعنی کسایی که به سوی خدا باز میگردند، بسیار توبه کننده و بازگشت کننده به سوی خدا هستند و این در قرآن کریم هم سدوده شده است که اوابین اونایی که بسیار برمیگردند به خدا. و اما در حدیث دیگری که ابوذر روایت کرده که میگه، این حدیثی که من در ابتدام گفتم، یصبح علی کل سلامه من احدکم صدقه، میفرماید هر روز که بیدار میشید برای هر مفصلی از بدنتون باید صدقه بدید. یک صدقه بر شما هست که در شکر این مفصلی که در بدن شما هست خدا بهتون داده شکر کنید. بعد میفرماید فکل تسبیحة صدقه، اگه شما یک بار بگید سبحان الله، صدقه یکی از مفاصل بدنتون رو دادید. و کل تحمیدة صدقه، اگه بگی الحمدلله باز هم صدقه به حساب میاد. و کل تهلیلة صدقه، و هر بارم که بگی لا اله الا الله یک صدقه دادی. بعد میفرماید و کل تکبیرة صدقه، و هر بارم که بگی الله اکبر یک صدقه برای تو حساب میشه. بعضیا فکر میکنن صدقه همینه که پول بدی. ببین چقدر آسانه، ولی ما از اون غفلت کردیم. این همه گنج عظیمی که خدا به ما داده و قدرش رو نمیدونیم و براش ارزش قائل نیستیم. بعد فرمود و امر بالمعروف صدقه و نهی عن المنکر صدقه، فرمود امر به معروف و نهی از منکر هم صدقه. ولی یه چیزی رو به ما گفت در آخر، گفت ولی و یجزئ من ذلك رکعتان یرکعهما من الضحى، گفت که به جای همه اینها، به جای اینکه 360 بار سبحان الله یا الحمدلله یا الله اکبر یا لا اله الا الله بگی یا امر به معروف و نهی از منکر بکنی، در صدقه 360 مفصلی که در بدن تو وجود داره و برای شکر این نعمت کافیه 2 رکعت رو بخونی در وقت ضحی، در وقت چاشتگاه 2 رکعت بخونی. این شکر همه رو به جا آوردی و این دلیل بر عظمت این نماز هست که یعنی کافی این 2 رکعت رو بخونی. هر روز 2 رکعت بخون، اون وقت میدونی چه کار عظیمی کردی. پس اولین فایده این نماز ضحی اینه که به جای 360 مفصلت شکر همه این نعمت رو به جا آوردی. و همچنین در حدیث رسول الله علیه السلام میفرماند من صلی 12 رکعة من صلاة الضحى، ای کسی 12 رکعت نماز ضحی بخونه، فإن الله تعالی یبنی له بیتا فی الجنه،
خداوند برای او قصری در بهشت رو بنا می‌کند. حدیث ترمذی که روایت کرده از این حدیث رو میگه پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمود من صلی الضحى 12 رکعة بنى الله له قصرا فی الجنه. خداوند قصری رو در بهشت برای او بنا میکنه. و ابن حجر در فتح الباری میگه و هذا الحديث له شواهد نتقوا. این حدیثیه که با شواهدش تقویت میشه به اینکه قابل قبوله و به اون باید عمل کرد. و اما اجر صدقه‌ای که خداوند برای ما قرار داده است، ما با خوندن این نماز اجر اون صدقه ها رو میبریم. ببینید وقتی که گفته میشه یه چیزی صدقه است، اگر شما هر روز 360 مفصل باید شکرش رو به جا بیاری، با 2 رکعت خون نمازی که میخونی هم شکر اون مفصل ها رو به جا آوردی، همین که صدقه جاریه این برای خودت، یک صدقه ای که ثوابش رو میگیری برای خودت انجام دادی. و چیز دومی که داره یا گنج دیگری که در این نهفته است اینه که خداوند کسی که نماز ضحی رو بخونه، خداوند اون رو کفایت میکنه و اون رو محافظت میکنه. حدیث ابی دردا و ابو ذر هست که میگه انه قال ابن آدم ارکع لی من اول النهار 4 رکعات اکفیک آخره. در حدیث قدسیه گفت که خداوند در حدیث قدسی فرموده ای بنی آدم 4 رکعت رو در اول روز بخوان، من آخر شب رو برات تضمین میکنم. آخر روز رو برات تضمین، یعنی تا آخر شب در حفظ و رعایت و محفوظ و مصون الهی خواهی بود. این در حدیث قدسیه. فرمود ابن آدم ارکع لی من اول النهار اکفیک آخره. تو اگر اول روز رو برای من 4 رکعت نماز بخونی، یعنی 4 رکعت نماز ضحی بخونی، خداوند تا آخر شب تو رو کفایت خواهد کرد و محفوظت میکنه از فتنه ها، از بلاها، از شرهایی که در انتظار انسان هست. ببینید پس 2 رکعت اگه بخونی صدقه 360 مفصل رو دادی و صدقه برای خودت هست. اگر 12 رکعت رو بخونی خداوند خونه ای رو در بهشت برات بنا میکنه، قصری در بهشت برای تو بنا میشه. اگر 4 رکعت بخونی خداوند تو رو کفایت خواهد کرد و محافظت و مصون خواهد کرد. و همچنین کسانی که جزو نمازخوانان هستند و نماز ضحی را میخونند، باز هم بسیار بسیار ارزشمند هست که اینها به از جمله اوابین نوشته میشوند. کسانی که از جمله اوابین هستند و به خداوند زود زود مراجعه میکنند و برگشتشون به سوی خداوند بسیار زیاد هست. و یکی دیگه از فواید رو ببینید، میگه خداوند وقتی که قسم میخوره به عزت خودش قسم میخوره به چیزی، دلالت بر فضل و بزرگی و عظیمی اون هست. ببینید وقتی که خداوند در قرآن کریم فرمود والضحی واللیل اذا سجی، خدا قسم خورده به وقت چاشتگاه و این دلیل اینه که این وقتی که امتیاز داره، این وقت که خداوند بهش قسم خورده بهش ویژگی هایی رو بخشیده خداوند که دارای توجه ویژه هست. و یکی از اون کارها اینه که مثلا وقتی که در خداوند به شب هم قسم خورده واللیل اذا یغشی، یا در همین سوره فرمود والضحی واللیل اذا سجی، به شب هم قسم خورده. به خاطر همین نماز شب هم یکی از عبادات ویژه و مهم و بسیار با ارزشه. به وقت ضحی هم قسم خورده، دلیل بر عظمت این هست. و اگر بخوایم باز هم در فضل این بگیم، باز روایت بسیار زیاد هست و فضائل بسیار زیادی برای نماز ضحی هست. ما چقدر نماز بخونیم که این وقت رو ببینید، وقت زیادیه بین ظهر، شما قبل از این که برید سر کارتون یا وقتی که سر کارتون هستید یک وقت کوتاهی برای خودتون اگه بتونید ایجاد کنید. اونایی که کار آزادی دارن 2 رکعت نماز بخونن، اونی که تاجر، اونی که بازاری، اونی که کسبه هست و کار آزاد خودش رو داره، وقت بیشتری داره برای اینکه نماز ضحی را هم بخونه.
اما اونی که کارمند قبل از این که بری سر کار 2 رکعت نماز بخون تو خونت، بعد برو سر کارت. ببین چقدر برکت و خیر در این وجود داره. اونایی که معلمن در تایم هایی که زنگ تفریح برن و 2 رکعت نماز بخونن. اونایی که دانشجو و دانش آموز هستن در وقتهایی که وقتی فسحه‌ای براشون ایجاد میشه، تایم و فرجه ایجاد میشه، برن 2 رکعت نماز بخونن. چقدر مهمه و انسان با تمام وجودش شارژ میشه و با انرژی بسیار بیشتری برمیگرده. نماز ضحی رو چگونه بخونید؟ این بسیار مهمه. هم مثل همه نمازهای دیگرتون نیت ضحی میکنید و 2 رکعت نماز رو میخونید و ارتباط انسان با خداوند در این تایم بسیار ارزشمند هست. و در بعضی از اهل علم میگویند که اگر کسی نماز شبش فوت شد، نماز قیام رو میگم، قیام شب میخونده ولی یک شب خواب افتاد و نخوند، میگه اگه نماز ضحی رو بخونه نماز شبش هم براش نوشته میشه و کفایت میکنه و اون رو براش پر خواهد کرد. و اینها همه دلیل بر مهم بودن اون هست، دلیل بر اینه که داره اجر هست. و حتی بعضی از اهل علم گفتند که نماز اشراق هم که گفته میشه اسم دیگری است برای نماز ضحی و این دلیل بر مهم بودنش هست که چندین اسم براش اومده. یکی اومده به اسم نماز ضحی یعنی همون وقت چاشتگاه، اومده به اسم نماز اشراق یعنی وقتی که آفتاب طلوع میکنه، اومده به اسم این که نماز اوابین یا همون توابین هست، کسایی که بسیار توبه میکنن به سوی خدا، این رو دارن. و اجر دیگری که وجود داره خیلی جالبه. شما ببینید برای کسی که نماز میشینه تو خونه خودش، اون برای خانم ها و برای آقایان هم، خانمی که تو خونه خودش هست نماز صبحش رو میخونه، 2 رکعت نماز میشینه تسبیحات میکنه تا وقت طلوع آفتاب. آفتاب که طلوع کرد 2 رکعت نماز ضحی میخونه یا همون نماز اشراق رو میخونه، خداوند اجر حج و عمره کاملی رو براش مینویسه. حج و عمره کامل برای کسی که این نماز رو میخونه. ببینید چقدر اجر گرفتید شما. ثواب شکر 360 تا مفصل رو گرفتید، ثواب صدقه رو گرفتید، یک قصری در بهشت براتون بنا شده. خداوند شما را کفایت میکنه از همه شرهایی که امکان داره در انتظارتون هست در آخر روز، کفایتتون میکنه، در حفظ و پناه الله هستید. و اینکه به اندازه حج و عمره ثواب میبرید. حتی در بعضی از روایات اومده به اندازه کسی که میره جهاد فی سبیل الله کنه اجر و ثواب میگیره. اینها همه دلیل بر بزرگی این عبادت و اهمیت اون هست. تا برنامه دیگر همه شما را به خدای بزرگ میسپارم و صلی الله و بارک علی نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین.